سلام و صد سلام و 1500 سلام. لوکوموتیو هستم. اپیزود 5 پادکست لوکوموتیو رو داریم با هم گوش میکنیم. این اپیزود قسمت دوم بحث نقده. قسمت اولش تو اپیزود 4 بود. اگر گوش ندادین برین سریع گوش کنین، بیاین که بقیه‌شو با هم ادامه بدیم. توی اپیزود قبلی ما راجع به خود نقد، چرا نقد میخوایم، نقد بد و ویژگی‌هاش صحبت کردیم. این اپیزود خیلی بیشتر راجع به نقد خوب میخوایم مانور بدیم. به رسم همه اپیزودهای قبلی این اول اپیزود یکم راجع به خود پادکست حرف بزنم. این که نکته که میخوام بگم اینه که آقا مخاطب اول این پادکست برای من خودمم. یکی از عزیزانم گفته بود که چه این لفظ آقا رو خیلی استفاده میکنیم، ما خانومیم. خواستم بگم ببخشید تو دهن منه، ولی مخاطب حرفایی که میزنم بیشتر خودمم و خودمم دارم این وسط یاد میگیرم. حالا در زمینه پادکست چه به لحاظ فنی و پابلیش و غیره است، چه این اپیزودی که اپیزود قبلی و این اپیزود بعدی که راجع به نقده. خب خیلی نقدهای زیادی من راجع به این پادکست گرفتم. اینکه چیکارا خودم لازمه بکنم که بتونم نقد بد رو تشخیص بدم، نقد خوب رو پیدا کنم، فرمت نقد خوب رو بگیرم و بتونم این نقدا رو به کار ببندم که حداقل همین پادکست برای شروع به جای خیلی خوبی برسه. یکی از دوستای عزیزم هم اتفاقا همین نکته رو به هم گوشزد کرد که ما اگر بتونیم فرهنگ نقد خوب کردن و نقد خوب شنیدن رو تو خودمون پرورش بدیم، خیلی میتونیم به جاهای خیلی خوبی برسیم و این پادکست خلاصه این اپیزوداش تمرین همیناست دیگه. و نکته پایانی این قسمت مقدمه این که من دارم سعی میکنم اپیزودهای پادکست تقریبا هر پنجشنبه در بیاد، یه ریتم هفتگی داشته باشه و اندازه هر اپیزودم ثابت باشه. حالا هم حدود نیم ساعت، حالا ممکنه مثل این اپیزود یه ذره طولانی بشه 40 دقیقه، ولی تو همین رنج. این وسط هم بگم که ممکنه یه سری اپیزود اضافه بونس اصطلاحاً هم بیفته. یعنی من هفته پیش با یه عزیزی که یکی از پادکسترهای ایرانی هست یه صحبتی کردم، احتمال داره یه اپیزود یه ساعته صحبتامون این وسط ریلیز بشه. خلاصه این بود آپدیت های پادکست. بریم نقد خوب رو با هم داشته باشیم. دمتون گرم. صورت سوال این اپیزود اینه که نقد خوب چه ویژگی‌هایی داره؟ من برای پیدا کردن جواب این سوال خیلی سرچ کردم، از قبل نوت داشتم، چیز میخوندم، از آدما پرسیدم تو تلگرام، تو توییتر و خیلی خب نکات زیادی هست و خب اینا نشستم لیست کردم، 4-5 رو این لیست رو بالا پایین کردم تا یه جوری بتونم توی 3 تا به اصطلاح کاتگوری جا بدم اینا رو که بشه راحت تر مرور کرد. و خب یه لیست بلند بالاییه که حالا توی این اپیزود بهش اشاره میکنیم. قبل از این که بریم سراغ این لیست، من یه نکته تستی بگم از یه تجربه‌ای که توی توییتر داشتم. من یه بار یه رشتویی نوشتم تو توییتر راجع به 50 تا ویژگی یه برنامه‌نویس خوب و نکات مناسبی هم بود. خیلی از دوستان حرفه‌ای‌ترم تایید کردن و بازنشر کردن و اینا. بعد یه سری از دوستان حالا معمولاً جونیورتر اومدن اون پایین و شروع کردن کلی آی داد بیداد که وای این چقدر زیاده، این چقدر سخته. من گفتم که دوستان گل، اینا قرار نیست که همه اینا رو حتما همین الان از روز اول داشته باشی تا یه خط کد بزنی. اینا یه سری به اصطلاح اون ستاره قطبی داستانه. کلا تو این مسیرها حرکت کنی، اینا پس ذهنت باشه، هر از گاهی یه 2 تا از اینا رو هم اضافه کنی خوبه و یه شهود خیلی کمک میکنه. حالا اینجا هم همینه، اگر که یه لیستی ما میگیم و خیلی چیزهایی میگیم، معناش این نیست که اگر که یه دونه از اینا رو هم نداشت دیگه نقد بدیه. معناش بیشتر اینه که این لیسته و این چیزا رو خوبه پس ذهنمون داشته باشیم، کم کم به مرور زمان نهادینه کنیم توی خودمون و به جایی برسیم که نیازی به فکر کردن نداشته باشه. نقدامون کلن از این ویژگی‌ها زیاد خود به خود داشته باشه، به اصطلاح دستپختمون خوب باشه به جای اینکه بخوایم هر سری به کتاب آشپزی رجوع کنیم. این 3 تا دسته ویژگی‌های نقد خوب رو من اینجوری تعریف کردم. گفتم دسته اول why یا چرا،
دسته دوم what یا چی و دسته سوم how یا چگونه و این 3 تا دسته رو جدا جدا میریم جلو. دسته اولی همون why یا چرایی داستان جواب این سوالی که آقا چرا اصلا داری نقد میکنی و دونستن جواب این سوال خیلی مهمه و اینکه ببینی تو اون دلیله، حالا من یه عددی میگم، حداقل 80% مخاطبته. هدفت این نیست که خودتو بالا ببری، خودتو تخلیه کنی، خودتو نشون بدی، واقعا داری به اون فکر میکنی. این چراه و هدفه توی کلن هر فعالیت گروهی که بیشتر از یک نفره خیلی خیلی مهمه. من یه سوالی بود دوباره مجددا توی توییتر گفتم و خیلی بهش ارجاع میدم، اینه که خیلی موقع خوبه از خودمون یا اگر یه جمعی هست که بیشتر از یک نفر از تک تک اعضای اون جمع این سوال رو بپرسیم که آقا what are you optimizing for؟ یعنی هدفت چیه؟ واسه چی داری تلاش میکنی؟ میخوای به کجا برسی؟ چون یه قسمت خیلی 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 عمده کانفلیکت های دنیا سر اینه که آدما قلباشون پاک، نیتاشون خیره ولی دارن در جهت‌های مختلفی حرکت میکنن. یه مقاله هم بود از ایلان ماسک راجع به دیرکشن و الاینمنت که حالا سرچ کنید به تپ پیدا میشه، که میگفتش که آقا یکی از رمزهای موفقیت شرکت تسلا، حالا با 1000 تا چیز دیگه، حالا با شخصیت ایلان ماسک اینم کاری نداریم، میگفت اینه که سعی میکنه تمام تیم ها تا حد امکان توی یه جهت قرار بگیرن. جهت چیه؟ مثلا آقا وقتی داری یه حالا پروداکتی رو شیپ میکنی میگن که 3 تا بود داره دیگه، آدم میخوان که این گود باشه، فست باشه، چیپ باشه، یعنی کیفیتش بالا باشه، سریع در بیاد، ارزون هم در بیاد. و خب تیمای مختلف واسه چیزای مختلف دارن اپتیمایز میکنن. مثلا تیم انجینیرینگ میگه که آقا من میخوام این چیز گودی بدم که کوالیتیش بالا باشه، تیم مثلا فایننس میگه که آقا این هزینهش بیاد پایین، تیم پروداکت و پروژکت منیجمنت میگه آقا این باید در سریع ترین زمان شیپ بشه. و خب اینا در یک راستا نیست و در نتیجه همیشه یه کانفلیکتی هست. حالا توی نقد خوبم اگه برگردیم به تاپیکمون اینه که آقا خیلی خوبه که بدونی دو طرف داستان، یا حالا اگر جمع بزرگتری هم هست که ایشالله نیست، یه الاینمنتی دارن. مثل ببین چرخای ماشین، یعنی اینجا ماشین رو میبرن واسه میزون فرمون میگن الاینمنت. و دقیقاً مهمه که نقد کننده و نقد شونده این دو تا چرخ تایر با هم توی یه جهت باشن که خب در حالت ایدئال اون جهت یک نگاه مثبت به بهبود چیزی که این وسط هست. و خیلی هم مهمه که علاوه بر این الاینمنت این نگاه مثبت بمونه توی کل این مسیر چراییه. یعنی خیلی نگاهی نباشه که آخ ببین فلان چیز خرابه من برم درستش کنم، نه، یک نگاه مثبت و همراستا برای بهبود چیزی که خب احتمالا خیلی جاش هم داره کار میکنه. این میشه اون چرایی داستان قسمت اولش. قسمت دوم همون بخش اول یا وای داستان یا چرایی داستان اینه که آقا اون هدفی که داری صادقانه باشه، خیرخواهانه باشه، از صمیم قلب بخوای کمک کنی و حتی اوکی باشی و دوست داشته باشه که از تو هم بهتر بشه. این خیلی مهمه که حاضر باشی این تلاشی که میکنی حتی منجر به این بشه که این از تو هم بزنه جلو. اوکی تو دوستش داری و برات عزیزه. کلن اگر کسی رو نقد خوبی میکنی داری وقت میذاری، انرژی میذاری، هزینه میذاری و طرف برات باید عزیز باشه، محترم باشه، دوستش داشته باشی، خیرش رو بخوای که داری این هزینه ها رو میذاری اگر نقد خوبیه و هدفت خودت نیستی. پس این صادق بودنه و دوست داشتن اون طرف مهمه. یه نکته داخل پرانتزی هم این که اگر هم دوستش دارین کارا رو میکنی جون بچت منت نذار، سعی کن اونقدر صادقانه و خالصانه باشه که هدفت این باشه که آقا واقعا دوست داری کمک کنی این بره جلو. حالا اگه رفت چقدر خوب، اگه نرفتم خب
خب حالا دیگه یه راه دیگه پیدا میکنی یا سعی میکنی از یه مسیر دیگه وارد چی. ولی اگر رفت و شد حواست باشه که سریع بدو نه یا با زنبیل بگی آقا من کمک کردم، من اونجا هولت دادم. سعی کن یه ذره بدون منت اون کمک رو بکنی، چون دوستش داری و موفقیتش رو میخوای. نکته سومم که من توی این کاتگوری چرایی یا وای داستان گذاشتم اینه که آقا حواست باشه که این نقده ولکام هست، اصلا خواسته شده است، قبلش فرصت سنجیده شده و اجازه گرفته شده و داری آروم وارد میشی و اگر شک داری بپرس. خیلی اصلا میگن unsolicited advice نده، همینجور رد نشو، همینجور بپاش رو ملت. باهاش طرف شد واقعا الان نخواد، شرایطش مناسب نباشه. یه راه خوبش اینه که تو آفرتو بدی و بذاری روی میز، بعد خودت 3 قدم بیای عقب. من اینا خیلی بارها شنیدم، دیدم و تمرین کردم، خیلی خوب جواب میده. حالا انگلیسیش اینه که let me know if I can help you یا how I can help you و بعد بکش عقب، یعنی فشار نده، بذار طرف بدون تو اونجا هستی براش، که این خودش یه پیش زمینه‌ای در راستای اون آدم امن است. چون یه نقد خوب اگر تاثیرگذار بخواد باشه، گویندش باید تا یه درجه خوبی امن باشه و این آدم امن بودن، حالا نمیگم 100% کامل، ولی یه رپیوتیشنی، اعتباری، کردیتی، چیزی داشته باشه و یه آرامشی رو بتونه ارائه بده که این آرامشه از همین مدل این که آقا تو آفرتو بذار روی میز، بگو فلانی من میخوام اگر خواستی راجع به فلان حرکت، فلان حرف، فلان رفتار، فلان ویژگی یه صحبتی باهات بکنم، همه چی هم خوبه ولی احساس میکنم که پتانسیل این هست که بره مرحله بعدی، یه چیزایش رو شاید بتونی اپتیمایز تر بکنی و هر موقع خواستی من اینجا هستم، خوشحال میشم بتونم کمک کنم. بهشم این عذاب وجدان نده که از آفرت استفاده نکرد مثلا خیلی بده. اگه دوستش داری آفرتو بذار روی میز و منتظر باش که بهت زنگ بزنه. پس یه جمع‌بندی بکنیم تا حالا کجاییم. نقد خوب رو داریم بررسی میکنیم. گفتیم نقد خوب 3 بخش داره: چرا، چی و چگونه. بخش چرا رو با هم مرور کردیم، گفتیم خود بخش چرا 3 تا ویژگی ریز داره. یکی این که یه الاینمنتی هست، همه میدونیم داریم چی کار میکنیم، یه نگاه مثبتیه توش. قسمت دوم صادقانه است، از صمیم قلب تو طرف رو دوست داری. قسمت سومش هم اینه که خواسته شده است و طرف اینو ازت خواسته، به زور نمیخوای بچپونی. چرایی یا وای رو شنیدیم. بریم ببینیم قسمت بعدی که چی یا وات داستانه، توش چه ویژگی هایی منتظرمونه. لیلی Take another walk out of your fake world. Please put all the drugs out of your head. دسته دوم ویژگی های نقد خوب قسمت وات داستان یا چیه داستانه، که در حالت کلی باید خیلی دقیق و معقولانه باشه. خود این ویژگی ها رو من دوباره 3 تا زیر دسته کردم. زیر دسته اولش اینه که میگم آقا ببین نقد، همون مثال هواپیما رو که داشتیم، گفتم از جا بلند میشه میره یه جا میشینه. خب محمول این هواپیما باید چیز درستی باشه، باید چیز دقیقی باشه. نمیتونی یه چیز کلی که حتی نسبت بهش مطمئنم نیستی رو همینجور بندازی و باید اون موضوعی که داری نقد میکنی خیلی متمرکز باشه، فکر شده باشه، ساختار و چارچوب و اینا داشته باشه، یعنی بدونی داری چی میگی و نهایتاً اکشنبل باشه، یعنی طرف بتونی یه کاری براش بکنه. چون نباشه که رو هوا داری حرف میزنی، راه میری، یکی رو دیدی حالا این وسط بهش میگه که چرا قدت درازه مثلا، یا چرا قدت کوتاهه. خب این که نشد نقد، خب الان این بنده خودت چی کار بکنه؟ خب مرسی که یادآوری کردی، ولی خب خیلی اکشنبل نیست. آره حالا شاید بشه کفش پاشنه بلند بپوشه، ولی خب نه همیشه. و دقیقاً به خاطر همین این ویژگیایی که گفتیم که متمرکز باشه، فکر شده باشه، یه پلنی هم داشته باشه، فقط صورت سوال خالی الزاما رو هوا نباشه، نقد خوب وقت میبره و
و مجددا برمیگردیم طرف باید تا اندازه خوبی عزیز باشه برات. یه رابطه مرغ و تخم مرغی هم اینجا هست، یعنی که طرف وقتی عزیز برات خب خیلی راحت تر بهش نزدیکتری، کر میکنی و نقد میکنی و کمک میکنی که طرف عزیزترم بشه. واسه همین این ویژگی رو من خیلی دوست دارم. و در همین راستم خیلی خوبه که بدونی توی اتاق اشتباه نمیری، یعنی دقیقا میخوای تو حوزه نقد باشی و توی همون حوزه هستی. اگر نمیخوای باشی یا نیستی خب برگرد، یعنی خیلی موقع تو اصلا دیتای لازم رو نداری، خیلی چیزات اسامپشنه، فرضه، خیلی چیزات جای خالیه. خب اینا رو میتونی سوال بپرسی قبلش. پس کلن این کلاس دوم که وات داستانه اینه که آقا اگه چیزی واسه نقد کردن دقیقا نداری، نقد نکن. برو اول اون چیزه رو بساز، خوشگلش کن، جمع‌بندیش بکن، آمادهش کن، بعد ببین آقا من به این نقد دارم. مجددا هم میگیم نقد معمولا به یک رفتار، حالا حتی یک ویژگی شخصیتیه. نمیتونی بگی آقا من به کل این آدم یه نقدی دارم، بعد بشینی جنریت کنی واسه خودت، از دماغش ایراد بگیری، از قدش ایراد بگیری. بعد بدونی که دنبال چی هستی دقیقاً. آخرین دسته ویژگی‌های قسمت وات یه نقد خوب اینه که تدریجی باشه. یعنی شما ممکنه که تو نگاه اول بیای و از اون مخاطب و نقد شونده مثلا 10 تا چیز پیدا کنی که به نظرت اینا رو میشه ایمپروو کرد، ولی بسته به ظرفیت طرف خوب از یکی دوتا شروع کنی، نه اینکه همه رو بریزی. درسته نیتت شاید خوب باشه، درسته میخوای که طرف مقابل یه اتفاق خوبی براش بیفته و دوست داری همه اینا رو منتقل کنی، ولی این وسط ظرفیت هم مهمه و راجع به این ظرف و گنجایش در ادامه هم زیاد صحبت خواهیم کرد و خوبه که گوشه چشمت به این ظرفیت باشه. یه جورایی مثلا شما تراپیست که میری، طرف یه پلن بهت میده، میگه آقا مثلا 10 جلسه لازمه راجع به این موضوع بپردازیم. حالا قطعا خب تو تراپیست نیستی، ولی خیلی موقع اون ظرفیت و تدریجه خیلی خیلی مهمه. حالا از اون ور برعکس این چی میشه؟ برعکس این میشه که تو طرف رو اصطلاحاً میندازی گوشه رینگ بوکس و هی به طرف میکوبی، به اینش گیر میدی، به اونش گیر میدی. حالا شاید نیت خودت خوب باشه، ولی دقیقاً از بیرون و تو ذهن طرف اینجوری که طرف باید دوتا دستاشو بگیره جلوی صورتش و یه ذره بالای سرش و هی فقط ضربه رو بگیره. دوباره برگشت به اون قضیه ضرب مسئله فارسی، هم اینجوری که تو میتونی بگی که خب سکوت علامت رضاست دیگه، بابا بدبخت داره اونجا له میشه، سکوتت چی؟ این همین داستان رینگ بوکس رو من بگم که برای خود من اتفاق افتاد به عنوان نقد کننده و خیلی بد بود برام. توی سر یکی از کارام سال 2000 تقریبا 14-15 بود که من با یکی از همکارام سر پروژه فنی یه سری انتقاداتی داشتم و شروع کردم همه رو خیلی خیلی زیاد و با هم و یهویی. و یه اشتباهی هم که کردم این که اینا رو توی یه جمعی گفتم که خیلی دوستان دیگه هم حضور داشتن و خب نه تنها اون بنده خدای نقد شونده خب خیلی اذیت شد و تقریبا هیچ وقت دیگه روابطمون خوب نشد، بلکه در نگاه بقیه هم من یه آدم خشن زورگوه حالا یه ذره من دارم اقراق میکنم ولی از این چیزا هم داشت. یعنی به قول معروف دیگه از دوستان گفتن که این رو خودت اثر بدی میذاره، مثلا reflects poorly on yourself خواهد بود. خلاصه که آخر این داستان تدریجی اینه که صبور باش
و بدون که 90% داستان رو طرف خودش با خودش در آرامشش تیکه تیکه باید جذب کنه و دنبال این نباش که یه بلنگو باشی یا یه قیف بذاری و شروع کنی خالی کنی دبر رو روی طرف. خیلی موقع یه تیکه باید بگی و بهش این آفر رو بدی که اگر فالوآپی داشت بتونه ازت بپرسه. دقت کن که اگر عجله داری تو نقد داری نمی کنی، بلکه میخوای یه پروژه رو دلیور کنی و این با نقد کردن خیلی متفاوت. اینم از این بخش. خب الان کجاییم؟ نقد خوب رو داریم با هم بررسی میکنیم. گفتیم نقد خوب 3 کلاس ویژگی داره: چرا، چی و چگونه. چرا رو دیدیم، الان هم 3 ویژگی چی رو با هم بررسی کردیم که عبارت بودن از این که مقصد درستی داشته باشی، دقیق بگی و تدریجی و با صبر اینو ارائه بدی. بریم ببینیم قسمت آخر ویژگی های نقد خوب که چگونه است و کلی هم مفصل و قشنگه چیه. قبل از اینکه این بخش how یا چگونه رو باز کنم، گفتم یه میان برنامه ریزی و یه یادآوری از اپیزود قبلی داشته باشیم. توی اپیزود قبلی بحث اینتنت و ایمپکت رو، بحث نیت و اثر رو خیلی با هم کردیم. من گفتم یه خاطرم بگم که این اولین بار کجا من شنیدم و خیلی به فکر رفتم. یه سریالی هست به اسم Designated Survivor. توی یه اپیزود از این سریال بانوی اول آمریکا میره دادگاه سر حالا یه حرفی قضیه چیزی که زده بوده و خیلی تو دادگاه خودشو به در دیوار میزنه، به آب آتیش میزنه. بعد وکیل کاخ سفید که حالا وکیل این بانوی اول همسر رئیس جمهور هم بوده، آخرش رو شاکی میشه، طرف میکشه بیرون و پشت در دادگاه به همین بانوی اول میگه که ببین واقعا اصلا مهم نیست که اینتنت تو چیه، مهم ایمپکت حرفیه که داری. و این اولین جایی بود که من اینو شنیدم، بعدم چقدر قشنگه، رفتم کلی راجبش گشتم، خوندم، موقع آره کلی شعار هست، حرف هست، حدیث هست، قصه هست و خلاصه این خیلی نکته قشنگیه. خیلی چیزی که ما خیلی موقع فراموش میکنیم، چون یکی از رمزهای موفقیت این که ما بتونیم با آدما تعامل درستی داشته باشیم، تعامل حالا نمیشه گفت حتما غلط و درست ولی اثرگذار. یعنی خب تو که داری آقا انرژی میذاری، وقت میذاری، تمرکز داری، کلی برنامه میچینی، میخوای به یه نیتی برسی. این نیت حالا احتیاج به چی داره؟ احتیاج به اثرگذاری داره دیگه. خب پس بیا و خودتو بذار جای طرف و ببین حرفی که داری میفرستی اونور چه جوری لند میشه. یعنی به عبارت انگار که یه توپ سبکی رو تو میخوای مثلا با خودت والیبال بازی کنی، این تاموجری از این ور یه ضربه میزنی تا بره اونور، بدو برو از بغل تو برو اونور، ببین از این ور چجوری توپ داره بهت لند میشه، چجوری داره به سمتت میاد. این میشه اون ایمپکت داستان که خیلی مهمه. خلاصه خیلی موقع یه رابطه، چه رابطه 2 نفره چه رابطه کاری، نیاز به یک بالغی داره که از بالا همه چی رو ببینه و اگر تو بتونی این نقش رو ایفا کنی، خب خیلی جا ممکنه آره برگردی بگی خب حالا چرا من، یه بارم اون، یا اصلا میگی به من چه، یا اصلا میگی آقا من خودمم یه آدمم. حالا اگر میخوای تاثیرگذار باشی، اگر میخوای به اون نتیجه‌ای که میخوای برسی، گاهی نیاز هست که تو بالغ داستان باشی و از بالا نگاه کنی و ببینی که تاثیر اینا چیه. برعکس این اگر یه مواقعی تو فقط هدفت خالی کردن خودته، من این به اصطلاح راه و روش رو، این تیپ رو خیلی جا میگم که اگر عصبانی هستی، یه ایمیلی میخوای بزنی مخصوصا سر کار، اینو درفتش بکن، بنویس ولی سند نکن، بگو آقا من فردا صبح پا میشم مینویسم. یا از دست یه دوستی ناراحت هستی، یه متن مفصلی میخوای بنویسی، بنویس ولی توی همون سیود مسیج تلگرام به قول معروف نگهدار، چون ممکنه که اون حرفی که داری میزنی درست باشه ولی تأثیری که اونور میذاره، اون ایمپکتی که میذاره با اونی که تو میخوای یه ذره فرق داشته باشه. یعنی تو واقعا فکر کنی که آقا این
حجم از عصبانیت و احساسات، یا حتی چه میدونم شاید اون نقدی که میخوای بکنی اینجوری که داری هرس میخوری و اون سازندگیه رو دیگه نداره. این هرسه رو حالا اگر داخل داستان بذاری مزه اون غذا خیلی شور میشه. نکته تستی این پرانتزم این که این آهنگ بک‌گراند ساسکچوان که داشت پخش میشد، خوانندش کیفر سادرلند توی اون سریاله که گفتم Designated Survivor نقش رئیس جمهور رو بازی میکنه و همون قضیه اینتنت و ایمپکت رو واسه من زنده میکنه همیشه. بریم به بخش هاو یا چگونه داستان برسیم. خب به سلس سوم یا دسته آخر ویژگی های نقد خوب داریم وارد میشیم. این ویژگی ها را ما توی کاتگوری how یا چگونه قرار میدیم که 4 تا هم من براش زیربخش ساختم. یکی این که نقد خوب باید تو مکان درستی بیان بشه، باید زمان مناسبی داشته باشه، باید مسیر خوبی براش انتخاب بشه و باید لحن مناسب و حمایتگری داشته باشه. بریم این 4 تا رو با هم بررسی کنیم ببینیم چطوریان. نقد خوب باید مکان مناسب داشته باشه. دوست گل، هیچ وقت این جمله رو یادت نره که از قدیم میگن آقا praise in public, criticize in private. جلوی جمع از بقیه تشویق کن، نقد تو ببر 2 نفره و بین خودتون در خلوت خودتون انجام بده. این قضیه توی رابطه 100 برابر بزرگتره. یعنی بدترین کاری که میتونی توی رابطه بکنی اینه که جلوی جمع از پارتنرت انتقادی بکنی که کلا معلوم بهترین چیز دنیا هم باشه، خب تبدیل میشه به تخریب. نکن این کارو و حواست باشه هر موقعی خواستی نقد کنی اگر جلوی جمع بکنی یعنی این که دوست داری واسه خود اعتبار بگیری و بگی آی ببینید من چقدر خفنم. نقدات اگر میخوای بشینه لنچ مؤثر باشه ببر خصوصی، ببر توی محفل خیلی کوچیک و صمیمی و 2 نفره و برعکسش هر چقدر توی جمع بتونی طرفو تشویق کنی، پریز کنی و مثلا حمایت کنی، ببین هم به اون حال میده، هم کیفیت رابطه رو بالا میبره، هم احیانا آدم امنی میشی، هم خودت وجهه بهتری میگیری. یعنی چی از این بهتر؟ در کنار همین مکان مناسب یکی از چیزهای دیگه هم که حالا من زیر همین جا دادم به زور اینه که مدیوم مناسب انتخاب بکنی. ببین دنیای الان دنیاییه که از چندین روش میتونی تو با یه آدم ارتباط برقرار کنی. یعنی هم میتونی حالا احیانا بری حضوری ببینیش، هم تصویری، هم صوتی، هم متنی. تازه خود متنی هم میتونه چت همزمان باشه، میتونه حالا یه نامه ایمیلی مسیجی چیزی بدی که طرف سر یه فرصت دیگه ای بخونه و جواب بده. انتخاب مدیوم مناسب خیلی مهمه. هر چقدر بالاتر باشه تو این لیستی که گفتم، مثلا ترجیحاً حضوری باشه، خیلی بهتره. چرا بهتره؟ به خاطر اینکه آقا شما وقتی که نقد میکنی مهمه که دوست من بتونی فیدبک بگیری از اینکه تأثیر این حرفت چیه. چون طرف یه جای دیگه خیلی ممکنه دفاعی بشه، ممکنه حتی تو با بهترین لحظه بهترین چیز هم داری میگه، ولی بتونی بفهمی که خب حالا مثلا من یه دونه گذاشتم تو کفه ترازوی این یهو نره پایین. چون اگر که بره پایین و تو حواست نباشه نفهمی که آقا داره زیاد میشه، یهو کفش خیلی که بره پایین کله پا میشه. کله پا هم بشه تأثیر هر چیزی که تو حالا ساختی، این خونه چوب کبریتی که ساختی، این همش یهو خالی میشه. پس خیلی مهمه کن فیدبک رو داشته باشی و مضافاً حست هم بتونی انتقال بدی. یعنی به طرف بگی که آقا من امنم، آرومم، عصبانی نیستم، هدفم خوبه، حس خوبی دارم. در کنار متن طولانی یکی از چیزهای بد طولانی دیگه وایس طولانیه، چون دوباره همون اثر رو داره دیگه. و جایگزینش اینه که اگر میخوای بزنی دوست من، اگه دیگه حالا واقعا نمیشه در لحظه و همزمان صحبت کرد، تلفنی، ترجیحاً تصویری، ترجیحاً اگه میشه حضوری، میخوای وایس بزنی یه چیزی، قبلش 1-2 بار خودت بشنو
و ببین که آیا این آرومترین و تدریجی ترین مدلی هست که میتونی این مفهوم رو برسونی. یه موقع خدای نکرده با دبه خالی نکنی رو سر طرف اصطلاحاً، چون خیلی موقع ها ببین هدفت چیز خوبی اون قسمت وای یا چرای داستان، اون چیزی هم که میخوای بگی در قسمت وات یا چیه داستان هم خوبه، ولی یه هاوی بد، یه چگونه بد، یه انتخاب ساده مدیوم بد میتونه باعث شه که کل این همه زحمت و هزینه و دغدغه و چیزی که داشتی واسه یه طرف مقابلت همش به فنا بره. و همون مثال سیب پوست کندنه، این چاقوه ممکنه یهو بره تو بدن این بنده خدا. A storm lies beyond the horizon barely. مورد دوم از زیر مجموعه های چگونه داستان زمان مناسبه، که قبل از اینکه اقدام کنی به نقد کردن حتما مطمئن شو که اولا خود اون زمانه مناسبه. یعنی اگر امکانش هست قبلش از طرف بپرس، یه احوال پرسی بکن، یه حالت چطوره اینایی بکن که دستت بیاد. یعنی جدای از اون حالا ادای احترامو در آوردن، قبلش مطمئن شو که طرف مقابل الان شرایط مناسبی داره. در سمت دیگه هم اگر نقدی داری سعی کن خیلی از قدیم یهو نکشی بیرون. همون موقع اگر اتفاقی افتاد هر چقدر زودتر و اخیرتر باشه، نه همون لحظه ولی مثلا فرداش یا یکی دو روز بعد باشه، زمان مناسبیه تا اینکه بذاری بعد 2 ماه طرف یادش نمیاد یا اصلا کلا بحث عوض شده بخوای تازه شروع کنی به نقد کردن. پس زمان مناسب هم خیلی مهمه. Born and then die, but carefree. مورد سوم از ویژگی‌های دسته چگونه نقد خوب مسیر مناسبه، که به جای اینکه اولا شما فقط بیان کنی یک مسئله رو، یه راه حل پیشنهادی هم داشته باشی. این مجددا تو سر کار خیلی موقع خیلی خوبه که تو فقط مثلا بدوی پیش منیجر بگی بابا اما این خراب شده، این کاره خب حالا یه موقع است خب آره یه اتفاق بدی افتاده و شاید طرف ندونه، ولی اینکه تو فکر کنی به صرف این که داری یه مشکل رو یادآوری میکنی به طرف کار مفیدی داری میکنی، این شکلی نیست. تو روابط و نقد 2 نفره هم همینه، اینکه فقط به طرف بگی آه چقدر بدبختی خیلی کمک خاصی نمیکنه. میتونی میگم دوباره حواست به بودجه طرف باشه و ببینی که میتونی پیشنهادی هم در کنار این سوال داشته باشی یا نه. حالا با همین سوال 3 کار دیگه هم میشه کرد. اینه که تو خیلی موقع ها میتونی حرفی که داری رو با سوال بزنی. یعنی در درجه اول یه قسمتی از سوالا برای اینه که خودت بفهمی صورت سوالو، در واقع دیالوگ بمونه این نقده، وگرنه یه نقد مونولوگی خیلی موقع خیلی جواب نمیده و تو این مسیری هم که داری میری هر از گاهی خوبه که چک کنی ببینی طرف پشت سر داره میاد یا نه، وگرنه یه نقد مونولوگی خیلی موقع اصلا جوابگو نیست. دوباره سوال برای بهتر فهمیدنت خوبیش اینه که ممکنه درهای جدیدی رو، ورودی‌های جدیدی رو بر ذهن تو باز کنه و تو باید همیشه انعطاف داشته باشی. اینجوری نیست که آقا یه آجر آماده‌ای داری می‌خوای اینو زارت بکوبونی. خیلی موقع باید یه خمیری هم داشته باشه حرفت، انتقادت، چیزی که می‌خوای بزنی. چه بسا خیلی چیزا رو تو نمی‌دونستی و اومدی این قضیه رو به شکل یک مسئله دیدی، راه حلی که تو ذهنت داشتی خیلی شاید الان جواب نده. پس این سوال پرسیدن خیلی کمک می‌کنه که اون مسیره خیلی داینامیک باشه، فلکسیبل باشه و با هم باشین. نکته 4 ویژگی‌های دسته چگونه نقد خوب به لحن برمیگرده. یعنی همونجوری که گفتیم آقا اون مسیر رو داری با هم میری که در مکان مناسبه و در زمان مناسبه، این مسیر، این گام برداشتنه دقیقاً اون لحنیه که داری، که این لحن در حالت ایدئال باید مهربان، حامی، آرامش بخش و منطقی باشه. یعنی سعی کن که اصطلاحاً آمپول نباشی واسه طرف، یه پماد باشه. خیلی موقع این پماده خیلی اثر بخشی روحی بیشتری هم داره. حالا درسته آره خیلی موقع طرف واقعا یه آمپول لازم داره، ولی با خودت صادق باشی میبینی خیلی تو وظیفه دکتری نسبت به کسی نداری و چه بسا اون پماد بودن خیلی بهتره.
یا به عبارت دیگه طبق اون بحث اپیزود 2-3 اینکه سعی کنی آدم امنی باشی و فضای امنی ایجاد کنی، فضای اصطلاحاً نان وایلنت ایجاد بکنی، هم به عنوان کسی که نقد میکنه، هم توی اپیزود بعدی خواهیم دید به عنوان کسی که نقد میشنوه. و سعی کن آدم اصطلاحاً خاکی و هامبلی باشی و اون توجه و کری که داری واقعی باشه. اگه واقعا طرف برات مهم نیست و نسبت بهش توجهی نداری، آقا اصلا نکن، نباش. و سعی کن که مطمئن باشی در تمام طول این مسیر هدف تو خود شخص نیست. به عبارت یه جایی میخوندم نوشته بودش که care personally but don't personalize it. دقیقا سعی کن که خیلی حواست به خود شخص باشه ولی اصل نقد رو خیلی پرسونالایز و شخصی و تارگت خود ذات طرف باشه نکن. And I'm painted black. Well, you have suffered enough and warred with yourself. It's time that you walk. و نهایتا اینکه روی کلمه ها خیلی مواظب باش. ببین وقتی که تو داری یکی رو نقد میکنی، طرف شاید به تو این اکسس رو داده، این امکان رو داده، زره‌هاش رو در آورده، تو رو آدم امنی حساب کرده، خیلی درها رو باز کرده و تو از خیلی از این دروازه ها رد شدی و الان عمل جراحی قلب باز داری میکنی. ولی طرف اون قسمت‌های وانربلش رو اجازه داده که تو بیای نزدیک شی و واسه همین تو باید مراقب حرف‌ها و کلماتت باشی. خیلی شمرده باش، کمی فکر کن، نمیگم خودسانسوری ولی یکم فکر کن کلیت داستانی که میخوای بگی رو از عمومی سازی و همیشه به شدت بپرهیز. خیلی بده، چون تو داری یه رفتار طرف رو میخوای درست کنی و به محض اینکه بگی همیشه تو اینجوری یا به محض اینکه بدون اینستنس و دقیق میخوای بگی آقا تو فلان مدل آدم هستی، طرف سری دفاعی میشه. و اتفاقا تو میخوای بگی ببین اونا رو میتونی تو درست کنی، سری چیزای کوچیکی که میخوای کمک کنی با هم بهبودش بدین. ترجیحاً هم اگر که داری، حالا تو اپیزود بعدی ساندویجی رو میگیم، ولی اگر که داری چیزهای خوبی رو قبلش میگی، دوباره حالا اصطلاح میگن به جای ولی از و اگر استفاده کنی خیلی موقع ارزشش بهتر میشه، خیلی بهتر کلماتت لند میشه. و طرف رو هیچ وقت سعی کن که تنبیه یا ادب نکنی، چون که میخوای به طرف بگی آقا سودش واسه خودشه و بسنجی ببینی آیا موافقه یا نیست. بازم میگم توی این لحن حواست باشه که خود سانسوری لازم نیست بکنی، ولی تا جایی که میتونی فکر کن. و خیلی موقع هم اگر شک داشته باشی سکوت خیلی عالیه. یعنی تو خیلی از این فیلم ها هم ببینی تراپیست خیلی جا سکوت میکنن. خیلی موقع تو میخوای به طرف این فرصت رو بدی، حالا مثل همین پادکست ما یه آهنگ پخش میکنیم که این سکوته خیلی موقع باعث میشه که کار اون 6 ساعت آخر قرمه سبزی رو بکنه، قشنگ جا بیفته. و تو میخوای اون حرفایی که داری به جای اینکه این مثل پتک بکوبی، خیلی آروم یه آبی رو بریزی، بذاری این جذب این خاک طرف بشه و بره پایین. حسابی دم شما گرم که تا اینجا این اپیزود رو هم دنبال کردین. ویژگی های نقد خوب رو توی این اپیزود بررسی کردیم با هم. دیدیم که 3 تا کلاس ویژگی داره. کلاس اول چرایی یا وای داستان که گفتیم که باید الاینمنت داشته باشه، یه نقد خوب و نگاه مثبتی پشتش باشه، صادقانه باشه و از صمیم قلب و طرف دوست داشته باشه، باید عزیز باشه و نقد به اصطلاح خواسته شده یا ولکام باشه. بعد تو بخش دوم همین نقد خوب توی این اپیزود قسمت چی یا وات داستان رو بررسی کردیم که گفتیم که خیلی خوبه که توی جای درستی بری، ذهنیت درستی داشته باشی، فرضیه عجیب غریبی نداشته باشی. خیلی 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 مهمه که نقد خوب خیلی دقیق باشه و کلی نباشه، سلیقه‌ای نباشه و نهایتاً
اون متریالی که میخوای بدی، اون محصول نقدت، خیلی خوبه که تدریجی و بسته به ظرفیت طرف بشه. توی دسته ویژگی سوم که how یا چگونه هم بود، گفتیم که 4 تا بود خیلی ریز داره. یکی این که مکان و مدیوم مناسبی داشته باشه، به هیچ وجه جلوی جمع نباشه، ترجیحاً اگر میشه این پرسن باشه یا یه مدلی که بتونی فیدبک بگیری، زمان مناسبی و درستی و کافی و ترجیحاً نزدیکی باشه، مسیر مناسبی، این قله‌ای که میخواین ما هم برین رو ترجیحاً با سوال برین و هر از گاهی چک کن ببین که با هم توی یه مسیر این طرف دوباره خسته نشده باشه. و بخش آخر این قسمت چگونه داستانم، لحن خیلی خوبی داشته باش، پماد باش، آدم امن باش، توجه قلبی داشته باش، روی کلمه‌هاتم خیلی مواظب باش. I never meant to let you down. We learned to wag and tuck our tails. We learned to win and then to fail. امیدوارم این اپیزود خوب باشه. توی اپیزود بعدی راجع به این که نقد تا کجا خوبه، مدل‌های نقد مفصل راجع به مدل ساندویجی و ساختار تصمیم گیری حرف میزنیم و خیلی بیشتر راجع به نقد شنوندگی که اونم واسه خودش خیلی داستان‌های مفصل و جالبی داره حرف میزنیم و آخرش هم تفکر نقادانه رو با هم میبینیم. Pushing someone else away. دمت گرم که تا اینجا بودی. Stay tuned. اپیزود 6 با این مثل بحثایی که گفتیم در راهه. بازم ممنون. روز و شب خوبی هم داشته باشی. You don't love me 'cause I know you do. I know that some make it mistaken, some force and some will fake it. But I never meant to let you down. Some fret it, forget it, some ruin and some regret it. But I never meant to let you down. I never